رو از قلبش مامان بیرون به من کنه. گوش بدین، اونا اون رفتن. میگه اگه ازدواج کنه فقط و فقط با داداش، حمزه داداش. ازدواج میکنه. داداش رفت میگم. ساکت باش. الان شما بحث اینه چطور که بهش همچین اجازه ازدواجی دادی؟ اصلا فایده ای نداره خواهر. آفرین آبجی شهرناز. الو هنو، من صوفیا. حرف منو گوش کن صوفیا. مامان جان، ساکت باش، ساکت ساکت باش. باش. صوفیا ساکت باش تو یه لحظه. جلیل. صوفیا بیا با آرامش بشینیم حرف بزنیم. اونجور که تو فکر میکنی نیست. صوفیا بیا با هم دیگه حرف بزنیم. تو داری اشتباه میکنی. نمیخوام بشنوم. صوفیا چی شده دختر؟ خدا نکنه برای نفیس اتفاقی افتاده. همه خوبن نفیس جلیل رسول همشون خوبن. اون صوفیا الکی آره پس چی الکی شلوغش کردی دیگه. صوفیا جلیل با این کاری که این کرد چیزی دیگه نیست نه. جلیل به خدا قسم دارم راست میگم. اینجا چه خبره؟